بگیر بشین. ویدیوها رو دیدم. خبر دارم. خوشتون نیومده. نه، در مورد تو اصلا مشکلی نیست. اتفاقا خیلی خوشم اومد. ولی اویکو رو تو این پروژه نمیخوام. خب پس لازم نیست زیاد کشش بدیم. من به خاطر اویکو بازی کردم. خلاصه اینکه اویکو نباشه منم نیستم. ببین آیاز، تو خیلی خوش تیپی، با استعدادی. میتونی تو این کار موفق باشی. برام مهم نیست چون خودم یه شغل خوب دارم. اویکو چقدر برات اهمیت داره؟